این روزها در مورد مینیمالیسم زیاد میشنویم. در این مورد با دوستانمون صحبت میکنیم و بعد متوجه میشیم که برداشت‌های اشتباه زیادی در مورد مینیمالیسم وجود داره. از اونجایی که معتقدیم سبک زندگی مینیمال باعث راحتی و آسایش بیشتر در زندگی میشه، تصمیم گرفتیم که این ویدیو رو برای شما درست کنیم. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. سبک زندگی مینیمال سعی داره که زندگی رو ساده‌تر، خلوت‌تر و آروم‌تر کنه. زندگی همیشه همراه خودش کار و استرس و مشکلات داره. بنابراین تو قسمت‌هایی که میتونیم و توانایی داریم بهتره که زندگی رو برای خودمون ساده‌تر کنیم. وقتی که محیط اطراف شما خلوت‌تر باشه، احساس آرامش بیشتری خواهید داشت و همینطور وقت کمتری به صرف رسیدگی به اطرافتون می‌کنید. بنابراین وقت بیشتری رو دارین که به انجام کارهایی که دوست دارین برسین. اولین برداشت اشتباه در مورد سبک زندگی مینیمال اینه که این سبک زندگی رو با دکوراسیون مینیمال یکی میدونن، در حالی که میتونه دکوراسیون منزل شما غیر مینیمال باشه ولی سبک زندگیتون مینیمال باشه. معمولا با شنیدن اسم زندگی مینیمال یاد خونه‌های کاملا سفید با حداقل وسایل میافتیم که مورد پسند همه نیست، در حالی که به هیچ عنوان اینطوری نیست. برای اینکه زندگیمون نظم بگیره و زمان کافی داشته باشیم و احساس آرامش و راحتی بیشتری داشته باشیم، این سبک زندگی رو شروع میکنیم. اسمش رو میذاریم سفر مینیمالیست شدن. بهش میگیم سفر چون مثلا در عرض 1 ماه امکان نداره. مرحله باید توش پیش رفت و در ضمن پایانی هم نداره و میشه همش توش بهتر و بهتر شد. مینیمالیسم میتونه برای هر شخص شکل خاص خودش رو داشته باشه و به هیچ عنوان یک فرمول یا قالب خاصی نداره. یعنی اینطور نیست که بگیم این تعداد لباس یا ظرف یا قابلمه رو باید داشته باشی تا مینیمالیسم به حساب بیای. هر کس خودش تعداد لازم وسایلش رو مشخص میکنه و این یک برداشت اشتباه دیگه است. در کل مینیمالیسم شکل خاصی رو به کسی دیکته نمیکنه و در مورد اصول کلی صحبت میکنه که با رعایتشون وارد سبک زندگی مینیمال میشیم. اولین اصل توی زندگی مینیمال اینه که وسایلمون بنا به نیازمون به تعداد کافی باشه. حالا اینکه این به چه معنیه؟ به این معنیه که تنها چیزهایی رو نگه می‌داریم که اولا همیشه مصرف می‌کنیم، دوما چیزهایی که بهشون احتیاج داریم و سوم چیزهایی که دوستشون داریم. اگه بخوایم خیلی ساده به انگلیسی بگیم میشه هر چیزی رو که نگه می‌داریم به صورت use, need و like باشه. بذارید مثال بزنم. مثلا برای پخت و پز همیشه من از یه تابه و یه قابلمه استفاده می‌کنم. پس اینها چیزهایی هستن که مصرف همیشگی من رو دارن. از طرفی یه قابلمه و تابه با سایز بزرگتر دارم که فقط وقتی مهمون دارم بهشون نیاز دارم. همینطور یه ظرف تزیینی دارم که دوستش دارم و به عنوان دکور روی میز گذاشتم. توی سبک زندگی مینیمال تمام این آیتم ها رو نگه می‌داریم و هیچ کدوم از اونها اضافه نیستن. شاید برای زندگی روزمره تنها همون تابه و قابلمه کوچیک کافی باشه، اما لازم نیست وسایلمون فقط محدود به همون چیزی باشه که به طور روزانه استفاده می‌کنیم. وسایلی که از این سه حالت خارج باشن لازمه که از زندگیمون خارج کنیم. یکی از روش‌های خوب برای پیاده کردن این موضوعی که گفتیم اینه که فضا به فضا پیش بریم، کشو به کشو شروع کنیم. هر چیزی که در این سه گروهی که گفتیم قرار نگرفت از کشو خارج می‌کنیم و در مراحل بعدی به فضاهای بزرگترمون میرسیم. فراموش نکنیم که ارگانایز کردن در شروع کار هیچ فایده‌ای نداره. لازمه کار خلوت کردنه که اول اون رو انجام میدیم، بعد لوازمی که باقی موندن رو طبقه بندی و مرتب می‌کنیم. زمان خرید به کیفیت بیشتر از کمیت اهمیت بدیم. یکی از اصول مهم زندگی مینیمال همینه. شما وقتی وسیله با کیفیتی می‌خرید میتونید زمان زیادی ازش استفاده کنید و با اینکه پول بیشتری پرداخت کردین در طولانی مدت صرفه‌جویی کردین. این همون صحبت انگلیسی هاست که میگن هنوز انقدر پولدار نیستم که جنس ارزون بخرم. جنس ارزون و بی‌کیفیت مطمئناً زیاد کار نمی‌کنه و در نهایت میتونه به جیب ما و محیط زیست ضرر بزنه. از همه به یادگاری ها سر و سامون بدیم، چون یادگاری ها برای ما بار عاطفی دارن و کم کردنشون میتونه سخت
و طولانی باشه. به یاد داشته باشید که فقط اونایی که باش خاطرات خوب داریم و برامون ارزشمندن رو نگه داریم، نه اونایی که ناراحتمون میکنن. اگر به یادگاری هستش که هر بار که نگاه میکنید ناراحت میشید، چرا نگهش میدارید؟ یا اگه ظرفی از مادر بزرگتون باقی مونده و سلیقه شما نیست، چرا باید تو خونه شما بمونه؟ میتونید اون رو به کسی ببخشید که دوستش داشته باشه. میتونید یه جعبه یادگاری درست کنید و چیزهایی رو که دوست دارید توش بذارید، اون چیزهایی که با دیدنش حس خوب میگیرید اونا رو توی اون جعبه قرار بدید. همینطور میتونید یادگاری هایی که دوست دارین رو به معرض نمایش بذارین. استفاده از یادگاری ها توی دکوراسیون خونتون به خونتون هویت میده. فضایی که هویت داره همیشه جذابه. در کل هم یادتون باشه که خاطرات در ذهن ما هستن و در اشیا. لازم نیست چیز خاصی رو نگه داریم تا یاد شخص خاصی بیفتیم. با تاکید این موضوع به خودمون میتونیم از احساسات بد یا حس گناه یا عذاب وجدان خلاص بشیم. چی خوشحالتون میکنه؟ مثلا ظرف، یه عالمه ظرف که استفاده نمیکنید و گوشه کابینت خاک میخوره به درد نمیخوره. ظروفی رو انتخاب کنید که همیشه ازشون استفاده کنید. از هر چیزی که بهش علاقه‌مندین تعداد محدودی داشته باشید و از اونها استفاده کنید. مثلا به تزیینات خونه علاقه‌مندین، فکر میکنید یه اتاق پر از تزییناتی که دوست ندارید میخواید یه تابلویی که خیلی عاشقشید رو روی دیوار خونتون. توی مینیمالیسم بورد همیشه با تعداد کمتر و استفاده بیشتره. همیشه به ما میگن که زمان طلاست. همونطور که زمان طلاست، فضا هم ارزشمنده. داشتن فضای بیشتر برای ما هزینه داره و همینطور فضای بیشتر میتونه از زمان ما هم کم بکنه. میپرسید چطور؟ برای خرید یا اجاره خونه بزرگتر مجبوریم پول بیشتری بدیم. برای نگهداری اون خونه مجبوریم وقت و انرژی بیشتری بگذاریم. وقت کم میاریم و انرژیمون هم برای انجام کارهایی که دوست داریم کم میشه. در اصل برای جا دادن وسایلمون خونه بزرگتر میگیریم. روی خونه بزرگتر میگیریم و برای پر کردنش کلی هزینه میکنیم. نقل قولی از نویسنده مینیمالیسم فومیو ساساکی داریم که میگه وسایل شما هم خونه شما هستن، فقط فرقشون اینه که شما اجاره اونها رو میدین. یادتون باشه هر زمان احساس کردید که جاتون کمه، این جاتون نیست که کمه، وسایلتونه که زیاده. این میتونه یکی از جملات کمک کننده باشه که به خودمون یادآوری میکنیم. مثلا اگر لوازم آرایش خیلی دوست دارید، یه جعبه رو انتخاب کنید و خودتون رو به اون جعبه محدود کنید و اجازه ندید بیشتر از حجم اون جعبه لوازم آرایش داشته باشید. یا مثلا تعداد 30 تا چوب لباسی در نظر بگیرید و با خودتون قرار بذارید از این تعداد بیشتر لباس نداشته باشید. کلی وسیله نگه می‌داریم که شاید روزی به کار ما بیاد و معمولا هیچ وقت اون روز نمیرسه. نگران وسیله هستید که اگر نباشه دچار مشکل بشید. قول میدم که این روز هیچ وقت برای شما پیش نمیاد یا اگر هم پیش بیاد آخر دنیا نیست. میشه اون وسیله رو دوباره خرید یا قرض گرفت. هزینه مادی و معنوی که نگهداری این همه وسیله برای ما داره خیلی بیشتر هست. به دام نگهداری وسیله برای روز مبادا نیفتید. متاسفانه نسل قدیم همه چیز رو نگه می‌داشتن شاید که روزی به درد بخوره. حتما ضرب المثل هر چیز که خار روزی به کار آید رو شنیدید. این ضرب المثل امروز کاربرد نداره، چون هزینه نگهداری از وسایل اضافه و به درد نخور میتونه تو دنیای امروز برای ما خیلی زیاد بشه. سبک زندگی مینیمال محدود به وسایل ما نمیشه. در مورد کارها و وظایفمون هم میتونیم مینیمال باشیم. سعی کنیم برنامه روزانه‌مون رو خلوت کنیم تا بتونیم به وظایف اصلیمون بهتر برسیم. حتی گاهی لازمه در مورد آدم‌های دور و برمون هم مینیمال فکر کنیم. دوست کمتر ولی با کیفیت‌تر. امتحان کنید، حتما به آرامش بیشتری خواهید رسید. با پیاده کردن سبک زندگی مینیمال ما زمان کافی خواهیم داشت که برای کارهایی که برامون مهمه و دوست داریم بیشتر وقت بذاریم. مثلا به جای اینکه زمان بیشتری برای گردگیری تزیینات زیاد کتابخونه صرف کنیم، کتابی که دوست داریم رو مطالعه کنیم. به جای اینکه زمان زیادی رو صرف فوق برنامه‌های مربوط به کارتون بکنید، با خانواده تفریح می‌کنید. به جای اینکه پول بیشتری برای خونه بزرگتر پرداخت کنید تا از وسایل اضافتون نگهداری کنید، به سفری که همیشه دوست داشتید برید میرید. به جای مرتب کردن کمد و لباسهای بیشمارتون استراحت میکنید و لذت میبرید.
حتما به سبک زندگی مینیمال فکر کنید، به منافع و آرامش روحی و جسمی که براتون میتونه بیاره. اگر تصمیم گرفتین که این سبک زندگی رو امتحان کنید، با قدم‌های کوچیک سفرتون رو شروع کنید. ویدیو امروز هم به پایان رسید. اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. من از طرف خودم و دوستم آلاله برای اینکه تا اینجا ویدیو ما رو دیدید ازتون تشکر میکنم. اسمشو میذاریم سفر مانیمالیست شدن. بهش میگیم اسمشو میذاریم سفر مینیمالیست